اربس ماکروپس، پروانه اربوسی. ماونت اربس، کوه اربس. اربس کریتور، دهانه اربس. اربوفوبیا، تاریکی هراسی. اربس به معنای تاریکی محض، خدای تاریکی. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. در اعماق هستی دو راز شگفت انگیز نهفته است که دانشمندها سالها برای کشف آنها تلاش کردند. دو نیروی نامرئی که سرنوشت هستی را رقم زده: انرژی تاریک و ماده تاریک. در سال 1933 فریتز زویکی، ستاره شناس سوئیسی آمریکایی، اولین بار مفهوم ماده تاریک را مطرح کرد. او در مطالعه کهکشان کلاسترکوما متوجه شد که جرم موجود در کهکشان‌ها با سرعت چرخش آنها تناسب ندارد. این کشف نشان می‌داد نیروی نامرئی که بعدها ماده تاریک نام گرفت در میان کهکشان‌ها وجود دارد. سپس در سال 1998 دو تیم تحقیقاتی مستقل به رهبری آدام ریس و برایان اشمیت با مطالعه نور ابرنواخترها پدیده شگفت‌انگیزی را کشف کردند: انرژی تاریک. آنها دریافتند که کیهان نه تنها در حال انبساط است، بلکه این انبساط با شتابی غیر منتظره رخ می‌دهد. آدام ریس و برایان پولاشمیت به دلیل ارائه شواهدی از شتاب در انبساط جهان با هم برنده جایزه شاو در سال 2006 و برنده جایزه نوبل فیزیک در سال 2011 شدند. 85% جهان هستی از ماده تاریک تشکیل شده و فقط 15% اون واقعیت کیهانی است. رازهای بزرگی در تاریکی نهفته است و تاریکی قدرتی غیر قابل باور دارد. در پس این مفهوم چه افسانه‌ای نهفته؟ افسانه اربس تجسم تاریکی است. اربس فرزند کیاس یا خاوس است، از خدایان ازلی. اسمی برای دشت‌های متروک دنیای زیرین و نیز فضای خالی بین دیوارها، جایی که او سکونت دارد. برخی گفتند که جهنم به خاطر اوست که کامل تاریک بود. اربس قدرت‌های معمول خدایان را دارد، اما بی نهایت قوی‌تر. به عنوان خدای تاریکی او قدرت کامل و الهی و مطلق بر سایه‌ها و تاریکی هاست. او می‌تواند دشمنانش را در فضایی بدون نور محاصره کند. او می‌تواند از تاریکی برای ساختن دروازه‌هایی که با آن بتوان از مکانی به مکان دیگر سفر کنند استفاده کند. او می‌تواند از سایه‌ها استفاده کند تا روی خودش پوششی از تاریکی درست کرده و خود را نامرئی کند. اربس با خواهر خودش الهه شب ناکس درآمیخت و از این درآمیختگی دو فرزند به وجود اومد: همرا الهه روز و ایتر خدای روشنایی. جالبه که از دل تاریکی و شب روز و روشنایی متولد شدن. کاربرد واژه اربس در اصطلاحات و اپونیم‌های علمی: جانور شناسی. اربس ماکروپس، پروانه جغدی، گونه‌ای از پروانه‌هایی که از خانواده اربیدیا هستند. این نوع پروانه‌ها برای اولین بار توسط کارل لینه در سال 1768 توصیف شدند. در مناطق نیمه‌گرمسیری آفریقا و آسیا یافت می‌شوند و طول بالهای بسیار بزرگی دارند، حدود 12 سانتیمتر. بالهای این پروانه‌ها به رنگ تیره است و لکه‌های سیاه رنگی رو در خودش در بر دارد. جغرافیا: ماونت اربس، کوه اربس،
یکی از کوههای آتشفشانی بسیار فعال در قطب جنوب با ارتفاع 3794 متر. طبق تخمین‌ها روزانه حدود 80 گرم طلا و ارزش $6000 در فوران‌های این کوه به بیرون پرتاب می‌شود. این غبار طلا به دور اطراف می‌ریزد. محققان قطب جنوب رد پای طلا را تا 1000 کیلومتری آتشفشان در هوای محیط کشف کردند. گفته می‌شود این کوه که نامش برگرفته از خدای تاریکی است، زمانی که کاپیتان سر جیمز کلارک راس برای اولین بار آن را در سال 1841 دید، در حال فوران بود. این آتشفشان به طور مرتب گاز و بخار بیرون می‌ریزد. در دوره‌های گذشته فعالیت‌های آتشفشانی سنگ‌های نیمه مذابی به نام بمب‌های آتشفشانی را به بیرون پرتاب می‌کرد. با این وجود این کوه آتشفشانی با فاجعه‌ای که اتفاق افتاد بیشتر بر سر زبان‌ها افتاد. روز 28 نوامبر 1979 پرواز 901 نیوزلند به کنار این آتشفشان برخورد کرد و همه 257 سرنشین آن کشته شدند. این پرواز بخشی از برنامه خطوط هوایی نیوزلند بود که به مسافران اجازه میداد با یک گشت گذار 11 ساعته از اوکلند به قطب جنوب و سپس بازگشت به نیوزلند سفر کنند. در محل سقوط هواپیما گروه‌های نجات تعدادی از دوربین‌های مسافران را یافتند که فیلم درون آنها سالم بود. عکس‌های دوربین که برخی از آنها چند ثانیه قبل از برخورد گرفته شده بود نشان می‌داد زمان سقوط دید مناسب بوده و هواپیما زیر ابرها بوده. پس این احتمال که غبار آتشفشان و یا تاریکی اون باعث سقوط باشه نبود و مردود بود. پس چه احتمالی وجود داشت؟ عامل سقوط رو سپید گرفتگی عنوان کردند. کوه اربس تماماً پوشیده از برف و یخ. انعکاسی که ایجاد می‌کرد این توهم ادراکی رو برای خلبان ایجاد کرد که فاصله با سطح زمین نداره و برخورد به کوه اتفاق افتاد. نجوم اربس کریتور، دهانه اربس در یک سطح 4 ضلعی بر روی مریخ قرار داره. به علت دشت وسیع مطرود چنین نامگذاری شده. این ویژگی زمینشناسی فرازمینی توسط مریخ نورد اپورتونیتی در راه رسیدن به دهانه بسیار بزرگتر ویکتوریا مورد بازدید قرار گرفت. مریخ نورد از اکتبر 2005 تا مارس 2006 در مجاورت این دهانه قرار داشت. اربس د اسپیس سیتی، پروژه شهر فضایی اربس. این پروژه در مسابقه بین‌المللی لیپ توسط بالیسیو پارداس در سال 2020 ارائه شد و جایزه افتخاری از سردبیران مسابقه دریافت کرد. پروژه شهر فضایی اربس یک طرح نوآورانه برای استعمار فضا، یک ایستگاه مداری پیشرفته در سرس، بزرگترین سیارک در کمربندی بین مریخ و زمین است که با 3 کشتی حلقوی 224 متری طراحی شده. این پروژه راهبردی برای تضمین بقای بشر با قابلیت تولید غذا، استخراج منابع معدنی و سکونت 810 نفر گامی بلند در جهت توسعه زیستگاه‌های فرازمینی محسوب می‌شود که می‌تواند مسیر گسترش تمدن انسان به سایر اجرام آسمانی را هموار کند. چه بسا بسیاری از چیزهایی که امروز تخیلی و غیر واقعی است و زایده ذهن عملی بشه. روانشناسی، اربوفوبیا، تاریکی هراسی. افرادی که هراس و ترس شدید غیر منطقی از تاریکی دارند. این افراد حتی در محیط‌های آشنا و امن هنگامی تاریک شدن هوا با ورود به مکان‌های کم نور احساس اضطراب و ترس شدیدی می‌کنند که این ترس
میتونه منجر به مشکلات خواب و حتی اختلال در زندگی روزمره شود. تجربیات ترسناک و تلخ دوران کودکی که از تاریکی برای کودک به وجود اومده میتونه عامل اصلی این مسئله باشه. این افراد دارای اضطراب بسیار بالا و تجربه‌های استرسی در طول زندگی روزمره‌شون هستن. اربوس، کاوش دوستی در دل تاریکی. اربس در مد و تجارت. در سال 2020 برند اربس توسط 2 علاقه‌مند حرفه‌ای به ساعت راه اندازی شد. جودی ماسکرو از استرالیا و استیون پارکر از نیوزلند برند اربس رو تأسیس کردند. آنها از طریق علاقه مشترکشان به ساعت‌ها با هم آشنا شدند و تصمیم گرفتند برندی رو راه اندازی کنند که تجربه و دانش آنها را در دنیای ساعت منعکس کند. هدف اصلی اونها ارائه ساعت‌هایی با بالاترین کیفیت، طراحی منحصر به فرد و قیمت مناسب بود. آنها می‌خواستند محصولی رو به بازار عرضه کنند که خدمات شخصی و توجه مشتری رو در اولویت قرار دهد، چیزی که در برندهای بزرگ کمتر دیده می‌شود. نام اربس که از خدای تاریکی گرفته شده، نشان دهنده رویکرد عمیق و اسرارآمیز اونها به طراحی ساعته. بنابراین ساعت‌های اربس با هدف ارائه عشق و دانش ترکیبی این 2 علاقه‌مند حرفه‌ای به ساعت متولد شد. لوگویی که برای این برند در نظر گرفته شده، روشنایی رو در دل تاریکی به نمایش گذاشته. در واقع اشاره به فرزندان اربس، خدای تاریکی داره. همچنین از خطوط منحنی که استفاده شده نشان دهنده انعطاف پذیری، سادگی و زیبایی این طرح می باشه. کاربرد افسانه اربس در اتاق درمان. 1. ترس از تاریکی. ترس کودک از تاریکی یک واکنش طبیعی است که براش ناشناختی یا تهدیدآمیز به نظر میرسه. دلایل ترس از تاریکی میتونه مختلف باشه: فقدان اطلاعات، تخیلات و تصورات ذهنی، تجارب تلخ گذشته یا تغییرات محیطی. بازیدرمانی یکی از بهترین روش‌ها برای پردازش احساسات و روبرو شدن و مواجه شدن کودک با ترس‌هایش است تا از این طریق حتی بتونه بر اون غلبه کنه. در فرایند بازیدرمانی این اتفاقات میفته. کمک به کودک برای شناسایی و بیان احساساتش در مورد تاریکی، کاهش اضطراب و ترس مرتبط با تاریکی، تقویت احساس کنترل و توانایی مقابله با ترس، ایجاد احساس امنیت و آرامش در محیط تاریک و زیباسازی تاریک. 2. شخصیت تاریک. در دهه‌های اخیر روانشناسان توجه و علاقه خودشون سمت 3 ویژگی شخصیتی متمرکز کردند: ماکیاولی، نارسیسیسم و سایکوپاتی یا جامعه ستیزی. این صفات تاریک شخصیت به نام روانشناسی جیمز باند هم نامیده میشه. کتاب شخصیت تاریک نویسنده مازیار صفاریان توسی و محمد رضا صفاریان توسی. در این کتاب خیلی زیبا به صفات 3گانه شخصیت تاریک اشاره شده. اولین ویژگی ماکیاولی. شخصیت ماکیاولیسم بر اساس نوشته‌های سیاستمدار و نظریه پرداز ایتالیایی قرن 16 میلادی نیکولو ماکیاولی درباره ویژگی‌های یک شهریار موفق ابداع شد و این اظهارات را به معیار شخصیت طبیعی تبدیل کرد. از جمله ویژگی‌های شخصیتی ماکیاولی می‌توان به باورهای سرد، عیب‌جویانه، غیر اخلاقی، فقدان عاطفه، فقدان همدلی و فریبکاری اشاره کرد. شعار اصلی این افراد هدف وسیله را توجیه می کند.
انگیزه‌های سودجویانه مثل پول و قدرت دارن و استثمارگری و به دنبال اهداف شخصی خودشون هستن. دومین ویژگی نارسیسیسم یا خودشیفتگی. البته لازم به ذکر این ویژگی به حالت زیربالینی یا سابکلینیکال هست، به این صورت که جزء اختلالات شخصیت محسوب نمیشه. این افراد دارای این ویژگی ها هستن: تکبر، خود بزرگبینی، نیاز به دریافت تحسین، نداشتن همدلی و استثمار دیگران. سومین ویژگی جامعه ستیزی، سایکوپاتی. این افراد دارای ویژگی‌های فاقد همدلی، استثمارگر، رفتارها و کارهایی که انجام میدن بدون احساس گناه و بدون احساس شرم و یا پشیمانی است. رفتارهایی از تکانشگری و هیجان پذیری بالا دارند. در این سه ویژگی شخصیت تاریک همپوشی‌های ظریفی دیده میشه. بسیار عالی. تا افسانه دیگر، تا درودی دیگر، بدرود.